اما بله. جن اصلا مخلوقیه که اونا رو خداوند متعال از آتش آفریده. اونا رو ما اگر خود اونا بخوان خودشان را ظاهر کنند ما میتونیم ببینیم، اگر نخواهند ظاهر بکنن ما نمیتونیم ببینیم. و این جنها اینا جن خودش جمعه، بله، و واحدش جنیه. جنی جنی ها یا جن اینا مخلوقاتی هستند که اینا میتونن به اشکال مختلف در بیایند، به شکل گربه، به شکل آدم، به شکل پرنده در بیایند. و اینا بین خود خانواده دارن، نسل دارن، زاد و ولد دارن، جاهایی هستن که اینا زندگی میکنن و اینا دوست ندارن که بنی آدم اینا رو ببیند. خوششان نمیاد این کار که کسی اینا رو ببینه، بشناسه. و بعد اینا از خورد و خوراک دارن. بعد اینا بعضیشان شریرن، شیاطینن، بعضی اینا بله. مؤمنن، شیعه‌اند، هر طوریش هست. خب آره. بله. آره خداحافظ آیا شما. اینا جان. زنده و سر آیا اینا کدام شهر و مکانی هم دارن که بتانیم جاهایی دارن که ما نمیدانیم که در کجا اینا زندگی میکنن. اونا بعضیشان در آسمان، بین زمین و آسمان زندگی میکنن، بعضیشان در زمین زندگی میکنن. اونا خدا میداند دیگه. خب بعد حاج آقا این یک اونطوری که ما و شما در یک سری کتاب، البته ما خود زیاد مطالعه نداریم، شنیده ایم از کلانا و بزرگتران میگن که وقتی که سلیمان پیامبر چیز بود توسط جنیان تانست که چیز گفت خداوند برش وحی نازل بله، کرد گفت که تو در قرآنه که خداوند متعال در قرآن میفرماد که شیاطین را، یعنی این جنهای کافر را، او برده خود ساخته بود، برایش قصر درست میکردن، کارهایش انجام میدادن. بله. علمشون فراتر از علم انسان هستن اینا به اینا اونا یک داده چیزای شده یا بلدن، نه؟ اونا یک حواسی دارن، یک چیزایی میبینن که ما نمیبینیم.